خاک می رویم. هر کی از مادر تولد گشت رزقی موت شد. هر کی از مادر تولد گشت رزقی موت شد. هر کی را از هر کی پرسیدیم گفتن فوت شد. هزار و حیف که هم صحبتان ما رفتند، پدر برادر و فرزند و دوستان رفتند. ازای رفیق غم زده کوت آدمی به هم نالم، با آل ما که رفیقان و دوستان رفتند. مگر جنازه یاری ز چشم تو نگذشت، ببین به دیده عبرت که دوستان رفتن. هزار حیف دیگر که از میانه امت پیامبران رفتن. هر کی آمد گل ز باغی زندگانی چید رفت، مزرعه تخمی عمل را در جان پاشید رفت. آن که با تو دایم آلاف از بلا در خواندگی، آن که دایم زد با تو لافی برادر خواندگی، از سری قبری تو چون آخر پس گردید رفت. صادقی اول به دنیا میل آمیزش نداشت، چند روزی آمد و یاران خود را دید رفت. دلا بخیز زی غفلت که دوستان رفتن، ز پیش چشم تو آخر چی مردمان رفتن. همه در رفتن و ما نیز روانیم، بشکسته از این واقعه پشت و کمری ما. آیا دو ملک بر ورقی ما چی نویسند، از شومی اعمال سیاه و بدری ما. به نام نگارنده میر و ما، خداوند کرسی و عرش و سما. قلم واثقی لوح غفران ماست، ز ما تا و مایی به فرمان ماست. جهان دار و ثانی و پروردگار، بتابید و صبحی چو لیل و نهار. ملائک چو بلبل در افغان ماست، و توحید ذاتش ثناخوان ماست. سما و سمک فرش میدان توست، دو قندیل زر کرده خوان توست. الهی تو را بادشاهی سزاست، تو را بادشاهی الهی سزاست. سزاوار این بادشاهی توی، خداوند ما تا به مایی توی. کشاینده بستکاران عمل، هم امیدواران عمل. خلیلی که در خرمن نار شد، بیانی تو اشنار گلزار شد. نهی خشک را پر شکر کرده ای، درونی صدف پر گوهر کرده ای. بزیر زمین آبای روان، برای و جاری کنی در جهان. به طفلی که در مهد گویا کنی، گواهی هم از غیب پیدا کنی. ز مادر پدید آوری بی پدر، مسیحا رود چون به قرصی قمر. ثنا و ستایش سزاوار توست، ملک تا بشر امر بردار توست. اگر پشت مایی وگر روی ما، به درگاه جودت آمد
در پناه، یکی را براری به خورشید و ماه، یکی را گرفتار تاریک شو، یکی را نشانی به صدری بهشت، یکی را کنی رای بندر کنش، یکی را نی تاج دولت به فرق، یکی را کنی در شتین الغرق، یکی را براری به چرخی برین، یکی را دراری به زیری زمین، یکی را امیر جان میکنیم، یکی را تو محتاج نان میکنه، همه با نیاز و توی بی نیاز، همه دردمند و توی چاره ساز. و یک امر کن چون که فرمان کنی، جان طرفت العین و ایران کنی، ختمه و بلوی آدم زنی، هزان عالمی گونه برم زنی. خدایا توی وای دیلم یزل، چی دانی ما پس روزی ازل. و یک امر کن چون که فرمان کنی، جهان طرفت العین و ایران کنی. خدایا چنان کن تو انجام کار، که خوشنود باشی و ما رستگار. نان کن که فردا و میدان عشر، تو رنجیده باشی و ما شمسار. گل که بازاری شود بلبل زند خود را بدام، گل که بازاری شود بلبل زند خود را بدام. از برای آن که صیادش به بازار آورد، مستمع صاحب سخن را بر سری کار آورد. غنچگی بش گفته بلبل را به گفتار آورد. ای ختم رسول شفیع محشر، عالم ز جمال تو منور. میمان عزیز خوانی هستی، مخلوق تو فیلی تو یکسر. ای در یتیم برگزیده، آبا همه از تو نام آور. از نام مبارکی بلندت تاریخ جان گرفت زیور، روزی که وجود اقدسی تو یا رسول الله گردید به درمت گستر. روشن ز قدوم تو جهان شد، روشن ز قدوم تو جهان شد. مولود تو عید مومنان شد. ای رهبر و رهنمای امت، ای پیشروی صدای امت. گر تو نرسی به دادخواهی، جایی نرسد صدای امت. از فیض بوستت فزون گشت بسیار بلندبای امت. روشن ز قدوم تو جان شد، مولود تو عید مومنان شد. مولود نبی بود بر مسلمان، خوش باش اگر داری به دل ذوق ایمان. یا رسول الله تو نبودی که خدا شق و شیدای تو بود، به زبانی همگینت دلارای تو بود، به سری لو قلم منشی و انشای تو بود، و دوانت جمالی رخ زیبای تو بود. و قل کفا تخت فتحنا علم و ای وزیر، و که دوشین شب خواب مویا دیدم، سخنی رو فضا از دهنت بشنیدم، رمز صبر ز نطق خوش تو فهمیدم. دیدم ای کاش کیم یک باری دیگر می دیدم، رخ به خاکی کف پای یا رسول الله. ز ادب مالیدم، پرده بردار که از درد و غمت شاریدم. داشتم غصه ز شادی رخت خندیدم،